دامنه تنش‌ها میان ایالات متحده و جمهوری اسلامی کشیده به مناقشه یمن و دونالد ترامپ مطلبی رو در شبکه اجتماعی تروث منتشر کرده و جمهوری اسلامی رو عامل سازماندهی و هدایت حملات حوثی‌ها نوشته و تأکید کرده که هیچ کس نمیبایستی که فریب بخوره. صدها حمله‌ای که توسط حوثی‌ها، ترامپ نوشته، اوباش و جنایتکاران شرور مستقر در یمن که مورد تنفر مردم یمن هستن انجام میشه، همگی از ایران نشأت گرفته و توسط این کشور طراحی میشه. ترامپ در تروث سوشال نوشته. دونالد ترامپ همچنین در این مطلب خودش تأکید کرده که جمهوری اسلامی در پشت پرده تمام این اقدامات قرار داره. نوشته که ایران نقش قربانی بیگناه رو بازی میکنه و مدعیه که کنترل این تروریست های سرکش رو از دست داده، اما چنین نیست. اونها حرکات رو دیکته میکنن، سلاح و پول در اختیارشون قرار میدن، تجهیزات نظامی پیشرفته و حتی اطلاعات نظامیشون رو تأمین میکنن. و ترامپ هشدار داده که هر حمله جدید حوثی‌ها با نیروی عظیم پاسخ داده خواهد شد و این پاسخ ممکنه تنها به یمن محدود نمونه و هر شلیکی که توسط حوثی‌ها انجام بشه از این لحظه به بعد به عنوان شلیکی از سوی ایران و تحت رهبری ایران تلقی خواهد شد و ایران مسئول اون خواهد بود و پیامدهای اون رو متحمل خواهد شد و این پیامدها ترامپ گفته که بسیار سخت خواهد بود. دقایقی پیش، یعنی در واقع لحظاتی پیش، رسانه‌های بین‌المللی از قول رسانه‌های وابسته به حوثی‌های یمنی از انجام حملات تازه‌ای علیه بندر حدیده یمن نوشتند. حملات هوایی آمریکا پیش از این حمله آخر هم ادامه داشت. سنتکام یک ویدیوهایی رو از این حملات منتشر کرده، با این توضیح در صفحه اکسشون قرار دادن که عملیات علیه تروریست‌های حوثی تحت حمایت جمهوری اسلامی، جنگنده‌های آمریکایی، پیش از حمله دقایق پیش بامداد امروز هم مواضعی رو در بندر حدیده واقع در قلمرو تحت کنترل حوثی‌ها هدف قرار داده بودند. قبل از اون هم مایک والتز، مشاور امنیت ملی کاخ سفید، پیرامون حملات هوایی اخیر ایالات متحده به یمن اظهار نظری داشته بود و تأکید کرده بود که این حملات علاوه بر رهبران حوثی، جمهوری اسلامی رو هم مسئول شناخته است و والتز گفته بوده که ایران از طریق حمایت از حوثی‌ها به حملات علیه کشتی‌های جنگی آمریکا و تجارت جهانی دامن زده و ایالات متحده نه فقط حوثی‌ها بلکه ایران و سایر حامیان این گروه رو نیز هدف قرار خواهد داد. مشاور امنیت ملی کاخ سفید تاکید کرده بوده که همه گزینه‌ها از جمله اقدام نظامی علیه جمهوری اسلامی همچنان روی میز هست. و اما عباس عراقچی، وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی، امروز سرش خیلی شلوغ بوده از یه مکالمه تلفنی 30 دقیقه‌ای با ایوایا تاکاشی، وزیر امور خارجه ژاپن، در مورد برنامه هسته‌ای ایران گرفته تا حضور در کنفرانس خبری اسماعیل بقایی و همچنین اعلام این که سفری داشته به عمان و با وزیر خارجه عمان در مسقط دیدار و گفتگو کرده. عراقچی در حساب اکس خودش از این نوشته که جمهوری اسلامی در دفاع از صلح و ثبات به دیپلماسی پایبند هستیم و اینکه اولویت همسایگان جمهوری اسلامی هستند. معاون عراقچی کاظم غریب‌آبادی دیداری داشته با مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی. کاظم غریب‌آبادی که معاون حقوقی و بین‌الملل وزارت خارجه جمهوری اسلامی هست، در حساب خودش در شبکه اکس از تعهد جمهوری اسلامی به همکاری با آژانس در چارچوب تعهدات پادمانی گفته و قادر بودن تهران و آژانس برای حل اختلافات موجود منوط به اینکه فشارهای سیاسی بیرونی به آژانس خاتمه پیدا کنه و رویکرد آژانس مستقل، فنی، بی‌طرفانه و حرفه‌ای بشه. اسماعیل بقایی، سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی، یک بار دیگه در مورد نامه دونالد ترامپ به رهبر جمهوری اسلامی اظهار نظر کرده و گفته جمهوری اسلامی بعد از بررسی کامل به نامه ترامپ پاسخ میده. بقایی تهدید کرده بود که استفاده از مکانیزم ماشه تبعات و آثاری داره که قطعاً متوجه طرف‌های مقابل میشه. تشکیل جلسه شورای امنیت راجع به موضوع هسته‌ای ایران نشانگر نوع سردرگمی در سیاست‌های 3 کشور اروپایی و باعث تضعیف نقش خودشون میشه. درباره نامه ترامپ هم بقایی گفته فحوای نامه با توجه به سخنرانی‌های عمومی ترامپ فاصله چندانی از این سخنرانی‌ها نداره و بر اساس اون عناصر تنظیم شده.
ما فعلا بنای بر انتشار رسانه‌ای این پیام نداریم، ولی به طور کلی خدمتتون عرض میکنم اون چی که در رسانه ها منتشر شده عمدتاً گمان زنی است و مبنای دقیقی نداره. فحوای نامه با توجه به صحبت‌های عمومی رئیس جمهور آمریکا از اون صحبت‌ها فاصله چندانی نداره و بر اساس همون عناصر تنظیم شده. علالرسول پاسخ ما به این مکاتبه بعد از تکمیل بررسی‌ها از طریق مقتضی داده خواهد شد. سخنگوی وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی همچنین از این گفته بود که مسیرهای برون رفت از چالش تحریم‌های نفتی رو نظام پیدا خواهد کرد. هم نظر با سخنگوی دستگاه خارجه نظام، سخنگوی دولت هم گفته بود که به هیچ عنوان امکان به صفر رسوندن صادرات نفت ایران وجود نداره. بقایی همچنین گفته آمریکا و انگلیس همون حرکتی که انجام دادن برای کودتا الان هم به نوعی با تحریم‌ها به دنبال همون اقدام هستند. از یک نگاه میشه گفت واقعا همون حرکتی که تنها چند سال بعد از ملی شدن صنعت نفت دو دولت آمریکا و انگلیس انجام دادن از طریق کودتا و سرنگون کردن دولت منتخب ملت ایران، الان هم به نوعی با تحریم ها به دنبال همون اقدام هستند. میشه گفت این آقای بقایی اشاره داره به بحث نارضایتی‌های مردم از شرایط اقتصادی که داره هر لحظه بیم حکومت از این نارضایتی‌ها و ترسی که دارن از یک اعتراض گسترده دیگه مردم برجسته میشه. ما در اظهارات اخیر حسن روحانی هم در اون ویدیویی که منتشر شده بود ازش دیدار داشت با اعضای کابینه‌اش و اشاره کرده بود به اینکه یک مسئله امنیتی هست. حالا اون لفظ فاصله مردم از حکومت رو به کار برده بود، ولی میشه در اظهارات مسئولان نظام این رو در واقع درک کرد که چقدر نگران اعتراضات مردم هستن. بله، برای بررسی جزئیات بیشتر این خبر مصطفی رشیدی تحلیلگر سیاسی روی خط اسکایپ همراه ما هستند. جناب رشیدی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. ترامپ گفته هر شلیکی که به وسیله حوثی‌ها انجام بشه از این لحظه به بعد به عنوان شلیکی از سوی ایران و تحت رهبری ایران یا جمهوری اسلامی تلقی خواهد شد و ایران مسئول اون خواهد بود. اشاره مشاور امنیت ملی کاخ سفید رو هم داشتیم به این نکته که گزینه نظامی علیه ایران همچنان روی میزه. از نگاه شما مسیر تنش‌ها داره به کدوم سو میره؟ درود بر شما. ببینید، خب جمهوری اسلامی از یک طرف اعلام میکنه که حوثی‌ها نیابتی‌های ما نیستن و از سمتی هم ترامپ اصرار میکنه برای اینکه اینا وابسته به شمال و الان هم که دیگه اتمام حجت کرده. مسئله‌ای که وجود داره باید بدونیم که حوثی‌ها نزدیکترین جریان نیابتی به جمهوری اسلامی هستن و مشابه‌ترین جریان به خود ساختار جمهوری اسلامی با توجه به این یک سرزمین در اختیار دارن، یک کشور رو مجهز به موشک‌های بالستیک، کروز و سیستم ضد هوایی و تشکیلات خیلی گسترده‌ای هستن. رفتاراشون هم مثل جمهوری اسلامی است. از سال 1986 که نطفه حوثی‌ها تشکیل شد، دقیقاً بعد از سفر حسین بدرالدین حوثی بنیانگذار جریان حوثی‌ها به ایران بود و دیدارش با خمینی و اون رهبرای جمهوری اسلامی و بخشی از شخصیت‌های ایرانی و عراقی بود که در جریان انقلاب 57 دخیل بودن. 18 روز ایشون در ایران میمونه و بعد از این جریان میره و در سعده جریان شباب المؤمن رو تشکیل میده که هسته اولیه و اون هسته ابتدایی همین حوثی‌ها است. بعد از این جریان و در سالهای بعد و در دوره سال 2000 و یعنی دهه 2000 و 2010 آموزش نیروهای حوثی در ایران شروع میشه، مخصوصا در دانشگاه علوم و فنون دریایی خامنه‌ای در زیباکنار رشت و بعد از اون ارسال سلاح و تجهیزات و موشک‌های خیلی زیاد به حوثی‌ها در جریان بهار عربی و خیزش حوثی‌ها علیه اون حکومتی که بوده بعد از این علی عبدالله صالح، عبدالرب منصور هادی. در ادامه
حضور مستشاران نظامی مثل احمدی مقدم و عبدالرضا شعلایی که در اونجا حضور داشتن. در کل هم مردم ایران که میدونستن از اول و دستگاه امنیتی آمریکا به خوبی میدونن که جمهوری اسلامی چه نقشی در پیدایش و ادامه بحران آفرینی در این منطقه استراتژیک داره. مسئله‌ای که در اینجا من باید بهش اشاره بکنم این هست که علاوه بر حوثی‌ها و بحرانایی که جمهوری اسلامی درست میکنه، شرایط و فضای ژئوپلیتیک منطقه دقیقاً مثل سال 2000 و 2001 هست. شرایطی که در عراق بعثی حاکم بود الان در سال 2025 در ایران تحت اشغال جمهوری اسلامی وجود داره. جمهوری اسلامی به دلایل مختلف پرونده‌ای 10 برابر سنگین‌تر از صدام حسین داره، از جمله اون تجهیزات بالستیک و موشک‌های دوربرد، زرادخانه هستی که طبق گزارش آژانس 275 کیلوگرم که اگر به 93 یعنی قابلیت بمب هسته‌ای برسه به 425 کیلوگرم و ظرفیت ساخت 6 تا 10 تا موشک داره. بحث حمله تروریستی به اسرائیل رو داریم. به 7 اکتبر مسئله حمایت از روسیه در حمله به اوکراین، حتی بنبست در ابتکار کمربند و جاده چین و در نتیجه با توجه به فضای ژئوپلیتیکی بین الملل و وضعیت ژئوپلیتیکی در منطقه از بعد از 7 اکتبر ما داریم به سمتی میریم که دقیقاً تاریخ داره تکرار میشه، همونطور که برای صدام اتفاق افتاد. و تنها یک چیز میمونه من در انتهای این رو اشاره بکنم چون بسیار مهم است، اینه که در طول این 46 سال آمریکا از فروش تسلیحات سود برده با وجود جمهوری اسلامی، ترکیه در بخش مسکن و گردشگری سود کرده، قطر و امارات و عربستان در بخشی از اون جایگاه ایران رو بردن، چین سود کرده، روسیه سود کرده. اما وضعیتی که جمهوری اسلامی در ژئوپلیتیک منطقه ایجاد کرده الان این سودآوری‌ها رو دیگه به صرفه نمیدونن این بازیگران و باید منتظر بود که چه اتفاقی خواهد افتاد. آقای مصطفی رشیدی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب.